امیرعباس هویدا سیاستمدار خاصی اصلا دولتمرد خاصیه در تاریخ ایران، نه قبلش شبیهش زیاد بوده نه حتی بعدش تا امروز. رابطه احساس میکنم با افراد این مملکت، همخیشی، نزدیکی که برای من خیلی مهمه. روزای تاریکی، روزایی بود که واقعا امیدوارم هیچ وقت بر نگرد. حتما هم بر نمیگرد. چشماتون رو ببندید و 10 سال دیگه رو به یاد بیارید. اگر بنده ترسی داشتم در ایران نبودم امروز. نه بهره از مال بردم و اینجا این جمله رو میخوام بگم، دست من به خون آلوده نیست. اولین سیاستمدار تصویری رسانه‌ای ایرانه. یک تصویری رو با دقت میسازه، نه اینکه ادا در بیاره و مثلا همه تصویری داریم از خودمون، بعضیا آگاهانه تر رفتار میکنن، حواسشون بیشتر هست که این تصویر باید یه چفت و بستی داشته باشه، یه داستانی رو بتونه بگه و هویدا از اینا بود. از اون سیاستمدارایی بود که با برنامه جلو اومدن، با برنامه بالا رفتن. آدمی بود که اهمیت این تصویر رو، اهمیت تأثیر گذاشتن روی آدما رو میدونست، نه چون مشاورینش بهش گفته باشن، خودش میدونست. آدمی بود که سرش از بچگی تو کتاب بود، اهل کنجکاوی بود، خیلی اهل خوندن بود، داستان و تاریخ و هنر و اندیشه و از داستانهای پلیسی تا تاریخ اروپا کلی چیز رو خونده بود، خیلی چیز خونده بود، خوندن رو بلد بود و متوجه شده بود که چقدر روی ذهن آدما اثر گذاشتن کار مهمیه، که تو اگه کاری رو بخوای پیش ببری، اگه بتونی آدما رو قانع کنی به همراهی، خیلی موفق تر خواهی بود. چه با رئیس بخوای کار کنی، چه با آدم با نفوذ بخوای کار کنی، چه با شاه بخوای کار کنی، چه با مردم عادی بخوای کار کنی، چه با همکار بخوای کار کنی، چه با کارمند بخوای کار کنی، زیر دستت بخوای کار کنی. اثر گذاشتن روی ذهن و روان آدم‌های دیگه مهارتی بود که فهمیده بود حداقل که چقدر مفیده و زرنگم بود. این مهارت رو تونسته بود به دست بیاره، پرورش بده در خودش، بتونه تصویری بسازه و اون تصویر رو ازش مراقبت کنه. آشکاره که به این مهارت آگاه بود و به گواه کارنامه تأثیرگذار و موفقش در این زمینه بسیارم توش خوب بود. بیش از 4 دهه از کشته شدنش میگذره ولی هنوز درباره تصویرش، درباره تیپش، درباره ارکیده، درباره عصا، درباره پیپ، درباره اینکه تو دادگاه گفت قیمت خودکار بیگ چند بوده چند شده، یه سری جمله های معروفی ازش، اینا هنوز ادامه داره. و کی این برند رو برای خودش ساخت؟ 70 سال 80 سال پیش داشت روش کار میکرد. اینطور نیست که کلی دفتر روابط عمومی داشته باشن و پی آر فرمایی باشن که مثلا بخوان بهش کمک کنن، مشاوره بدن که این کارو بکن اون کارو نکن. با ذوق خودش ساخت بخش زیادیشو، با ذوق خودش پرورش داد و بعد با غریزه خودش فیدبک گرفت و اینو نگه داشت و بهترش کرد. درباره هویدا یک کتاب خیلی معروف هست، من 20 سال پیش اون کتابو خوندم. موضوع هویدا رو برام اون کتاب خیلی جالب تر کرد. شکل تاریخ گفتن کتاب میلانی هم برام یه چیز جدیدی بود و علاقه‌مندترم کرد به تاریخ و به تاریخ خوندن. بعدها هم فیلم‌های دست اولی خوندم، خودم دیدم ازش این طرف و اون طرف. بعدم مصاحبه‌های تاریخ شفاهی هرچی بیشتر اومد دربارش خب زیاد صحبت کرده بودن. 2-3 سال پیش من و تو یک مستندی پخش کرد 5 قسمتی، یه فیلمی به نام مستند هویدا که الان رو یوتیوب نیست، امیدوارم برگرده. توش روایتایی از نزدیکان هویدا بود، خاطرات شخصی بود، کلی فیلم آرشیوی و جالب خوب توش بود که جای دیگه من ندیده بودم. اون فیلم من و تو خیلیش مال بعد از عزل هویدا بود، بعد از برکناریش بود و داستان دادگاهش و اینها، خوبم دیده شد. توی ایران هم رسانه‌های خود نزدیکتر به جمهوری اسلامی یه چیزایی ساختن، یه مستندی ساختن که روایت جایگزینی بده واسه بعضی از اون حرفا. کنجکاوی ما هم از همین مستندا شروع شد. بعد اومدیم بیرون، رفتیم به بهانه اونا و به کمک روایتی که توی مستند من و تو دیده بودیم و نکاتی که جاهای دیگه دیدیم و خوندیم و اینا، سعی کردیم یک داستان یه خورده کاملتری بگیم برای خودمون از امیرعباس هویدا. یه ویدیو داشتیم درباره اینکه هویدا چی شد که در نقطه نخست وزیری رسید، یعنی از اول زندگیش تا اینکه اونجا شاه و هویدا و نخست وزیری و ایران و اینا همه به هم رسیدن. حالا این داستان نخست وزیریشو اینجا میخوایم بگیم، تهش میخوایم اینا کمک کنه که پازلمون رو از تاریخ معاصر ایران یه خورده کاملتر کنیم دیگه. داریم درباره دوره حرف میزنیم که قبلا ازش گفتیم، بعدن هم خیلی بیشتر ازش خواهیم گفت، هر بار از یک زاویه‌ای و به یک
بهانه‌ای. مدل نخست وزیری هویدا از یه نگاه خیلی کلیشه‌ایه. اصلا کلیشه صدر اعظم کلاسیک قاجاریه، مطیع اوامر شاهانه. توی کلیشه‌های دیگه هم خیلی خوب جا میشه. توی کلیشه‌های وزیرکشی هم خیلی خوب میشینه هویدا. داستانش حتی در اسطوره‌های پسرکشی در تاریخ ایران هم میشه کم و بیش یه قالب توضیح دهنده‌ای براش پیدا کرد. هویدا و شاه همسن بودن البته، ولی رابطه سیاسیشون بی‌شباهت به رابطه پدر و پسری نیست. این البته واقعا موضوع تخصصیه و بدین پرده اندر مرا راه نیست، ولی اشاره به نظرم باید کرد. مخصوصا عباس میلانی یه جایی میگه که مقایسه میکنه اسطوره اودیپ و بعد از این طرف پیروزی رستم بر سهراب، کشته شدن سهراب به دست رستم و در افسانه های ایرانی. بعد میگه که اون جایی که پدر پیروز میشه، میگه تو اینا یه جوریه دیگه، دو جوره، یه وقتی که پدر بر پدر پیروز میشه، یه وقتی که پسر بر پدر پیروز میشه. میگه اون جایی که پدر پیروز میشه اون نظامیه که توش پدر داره قدرت خودش رو تثبیت میکنه، پسر رو مرخص میکنه و این راه پیشرفت نیست. میگه شاید برای پیشرفت، برای ترقی، اساساً اون بهایی که جامعه باید بپردازه بهایی که تمثیلش همون پدرکشیه. این به نظرم اینم زاویه جالب، نگاه جالبیه، نگاه دقیقی طبعا نیست ولی نگاه جالبی. همونطوری که درباره هویدا کلیشه وزیرکشی هم کلیشه‌ای که میشه بهش، سنتیه که میشه بهش برگشت و نگاه کرد. وزیرکشی سنتیه که میگن از دوران باستان، از زمان بزرگمهر حکیم تا دوران معاصر، فرهنگ سیاسی ایران و تاریخ ایران توش نشانه‌هایی هست که نشون میده این یه سنتیه که دوام داشته یا خیلی پرتکراره. حداقل این که یک شاهی وزیرش رو بکشه، وزیری رو که عمدتاً هم داستان اینه که حالا وزیر خوبی بوده و خردمند و مدبر و اینا بوده، شاه حذفش کنه یا دستور حذفش رو بده یا اصلا با حذفش که از جاهای دیگه دارن حل میدن اینا موافقت کنه. نهایتاً سیاهه بلندی هست ازش در تاریخ ایران. و وزیرم که میگیم منظور همون صدر اعظم دیگه. وزیر به معنی که امروز تو کابینه وزیر این و اون داریم، نه، وزیر به اون معنی که تو شطرنج وزیر داریم، بزرگ فرمزار ساسانی یا وزیر اعظم پادشاهی‌های اسلامی یا صدر اعظم در دوره‌های جدیدتر، بعد از مشروطه رئیس الوزراء و بعدم که دیگه نخست وزیر. یه کسی که وظایف و اختیاراتش و اینا مثل هر چیز دیگری به میل پادشاهه. پادشاه میارتش، پادشاه میبرتش، کارش کلا اینه که کشور رو اونطوری بگردونه که شاه میخواد، در راستای میل شاهانه و منویات شاهانه. پاسخگوییش هم فقط به شاهه. شاه خوشش بیاد هست، شاه خوشش نیاد برش میداره. حالا بعد مشروطه قانون اساسی هم آمده وسط. حالا اختیار قوه مجریه هنوز اولش با شاهه، ولی قانون اساسی و مجلس و اینا هم کم کم به معادلات قدرت اضافه میشن. یعنی یک کمی جا باز میشه برای مانور نخست وزیر که حالا بسته به شخصیت نخست وزیر، بسته به روحیه خودش، بسته به وضعیت شاه و اوضاع، این جای مانور باید تنظیم بشه. مخصوصا حالا دوره خود شاه رو که نگاه کنیم، اولش همش این بکش واکشه مشخصه که جای نخست وزیر کجاست. دهه‌های اول، سالهای اول یا دهه اول شاه جوان کم تجربه داری با صدر از نخست وزیرایی که هم نسل پدرشن، آدمایی که توی این سیستم جدید دیگه نمیخوان صدر اعظم سنتی پادشاهان قبل از مشروطه باشن، اینا میخوان صدر اعظم مشروطه باشن. شاه هم شاه مشروطه باشه، یعنی قدرتش دیگه مثل ناصرالدین شاه نباشه که بتونه هر کاری میخواد بکنه. و خب شاه اینو نمیخواد و درگیر میشن و عموما هم این در این درگیری صدر اعظم و نخست وزیران ناموفقن. نه که همشون درگیر میشن، اونایشون که میشن ناموفقن. بعضیام هستن که اصلا درگیر نمیشن، بعضیام هستن که میگن نه ما با همین اختیارات هستیم و راضی هستیم و با همین کار میکنیم. هویدا از این دست است. هویدا برای همین میگم بیشتر آدمو یاد صدر اعظمای کلاسیک دوران قاجار میندازه و این خب شباهتی که با اون سرنوشت تراژیکش بیشتر هم میشه دیگه. 13 سالم نخست وزیره که خب رکوردیه برای خودش، دومه در فهرست اگری که نگاه بکنیم، منتها دومیه که نفر اولش اصلا اسمش هم برای ما آشنا نیست خیلی، میرزا شفیع مازندرانی
صدر اعظم فتحعلی شاه بود. هویدا خیلی طولانیه، رو تایملاین هم نگاه کنیم مشخصه در مقایسه با بقیه، هم طولانیه و هم دوره مهمیه، دوره مهم و پر رونق و دوره رشد اقتصادیه و البته در ادامهش شکست سیاست‌هاش هم هست و سرنوشت عجیبش هم هست که از روشنگرترین هاست برای فهمیدن تاریخ معاصر ایران. بریم یکم دوران نخست وزیری هویدا رو ببینیم که چه شکلی بود و هویدا چه جور نخست وزیری بود. با نگاه اول به تایملاین نخست وزیرهای قرن 20 ایران، نخست وزیر، صدر اعظم، رئیس الوزراء، هر چی که بهشون بگیم، اینا آخرین رؤسای قوه مجریه هستن در ایران که رأی مستقیم مردم رو نگرفتن برای اینکه اونجا بشینن. ممکنه بعضیشون رأی گرفته باشن، تو پارلمان رفته باشن، ولی برای اونجا نشستن رأی مردم رو نگرفتن. بعد از این دیگه خب نظام حکمرانی عوض میشه، نخست وزیری حذف میشه، رئیس جمهوری که رأی مستقیم رو میگیره میشه رئیس دولت و رئیس قوه مجریه و رئیس هیئت وزیران. ولی اینا همه نخست وزیرای قبل از اونن در قرن 20 و خب میبینیم که چه بخش بزرگش میشه دوره هویدا. هویدا رو از یک آدم رندومی اگه بپرسیم که درباره هویدا چی میدونی، احتمالاً این تیپ و ظاهرش و اینا یکی از اولین چیزهایی که مطرح میشه. بنده اگر گل ارکیده میذارم چون از گل خوشم میاد، از جوونیم همیشه تو سینم گلی بود. پیپ از سن 16 سالگی پیپ میکشم. عصا بعد از اون تصادف اتومبیلی که داشتم اجباراً باید عصا دستم باشه که گاهی این زانوم باعث اشکال میشه. هویت بصری فکر شده ای داشت که با ذوق خودش و همسرش البته ساخته شده بود و با غریزه و سلیقه خودش هم همینطوری کم کم داستانی براش پیدا شده، ادامش میداد و این تصویر تا سالها بعد از مرگش هم ادامه داره. اتیکت بصری داره، رفتاری داره که رعایتش توش اصرار هوشمندانه ای هست. اون عصا و پیپ و ارکیده و کاریکاتورش کمک میکنه که کاریکاتورش بیشتر کشیده بشه، خوب کشیده بشه و آدمی هم هست که راحته با اینکه کاریکاتورشو بکشن. من خیال میکنم که از انتقاد نباید بدمون بیاد. انتقاد حق هر فردی است، انتقاد بکنه، نظر خودشو بگه و بنده خودمم این حق دارم. مشکلی نداره با این قصه و اینم باز یه چیز تازه‌ایه، یک شکل تازه‌ای از سیاستمدار در جامعه ایرانی. سوژه ثابت روی جلد مجله طنز توفیقه، با همین المانا خب برجسته تر هم میشه. آدمی که موسیقی غربی گوش کنه و باخ دوست داره و فلان اجرای فلان ارکستر رو خیلی میپسندم و دیدیم قبلا خیلی اهل کافه رفتن و جمع‌های روشنفکری و اینا، تفریحش هم مطالعه است. همینطوری هم کتاب خیلی خوب میخونه و خیلی زیاد میخونه، یعنی تکنیکی کتاب خوندنش خیلی تند، کتاب خوندنش خیلی قویه. سبک زندگیش اینطوریه و از گذشته و تحصیلاتش هم میدونیم. فقط هم حالا مثلا رمان و اینا بخونه نیست، به تاریخ اروپا علاقه داره، میدونه تاریخ اروپا رو میشناسه. تو خاطراتش هم میگه که عاشق اروپا بوده همیشه. میگه اروپا برای من جایی که فکر میکردم حیات بشری اونجاست که داره قوام میگیره و همه اینا. یعنی این که مقصدی که دوست داره کشور رو به سمتش هدایت بکنه یه جایی که شناخت خوبی ازش داره، یه جایی که اتفاق افتاده قبلا و کم و بیش خوب میشناستش و خیلی هم بهش علاقه داره. از این نظر یه مقدار شبیه شاه هم هست. Je connais un peu ce qui se passe au monde, donc l'ensemble me donne peut-être l'avantage de connaître davantage que les autres les vraies nécessités du pays. دیدشون درباره مقصد دید فانتزی نیست که فقط از خیال کردن آمده باشه و دست دوم هم نیست که از خوندن و شنیدن چیزهای دیگه آمده باشه. یه دید مستقیمه، تجربه مستقیمی دارن و این خب چیزیه که بعداً در رابطه برقرار کردن با جهان، مخصوصا با کشورهای غربی، کمکشون میکنه. همین آشناییشون، بلد بودن زبان. البته واقعا مسئله فقط بلد بودن زبان نیست، آخوندم ممکنه انگلیسی بلد باشه، ولی مسئله دونستن و شناخت فرهنگیه که از زندگی کردن در اون فرهنگ به دست میاد
فقط از مثلا بلد بودن زبان و حتی از خوندنش به دست نمیاد و این ابزار خیلی مهم رو تو اون دوره‌ای که اتفاقا خیلی هم بهش نیاز دارن این سیاستمداران ایرانی، دولت مردان ایرانی. هویدا خیلی دوست و رفیق داره بین سیاستمدارها و چهره‌های مهم غربی. ویترین خیلی مناسبیه برای اون سیاست‌هایی که شاه و ایران اون موقع دارن برای ارائه به غرب، به عنوان اینکه یک دولت مرد ایرانیه که خیلی هم آشناست به فرهنگ غرب. اون کلیشه سیاستمدارای جهان سومی که همه چیزشون با غربی‌ها فرق میکنه رو میتونه بشکنه، کامل میتونه بشکنه. مقایسهش بکنیم با سیاستمدارای همون دوره در کشورهای منطقه، نگاهش بکنیم خیلی جالبه. این مخصوصا با اون ویژن و دید و برنامه‌ای که شاه داره و میخواد که حکومت نقشی که میخواد بازی بکنه، خب این خیلی متناسبه برای اون. و اینم این نیست که بگیم که متناسبه برای اون، معنیش این نیست که خب از اونا بود پس مثل اونا بود، مثل اونا رفتار میکرد رفتارش. نه، مسئله اینه که با اون شناخت و آشنایی تو میتونی یه رفتار فکر شده و تعریف شده ای بکنی که من ممکنه الان از اون رفتار خوشم بیاد یا نیاد، بپسندم یا نپسندم، ولی این رفتار رو با فکر انتخاب میکنی و با فکر و درستم اجراش میکنی. هویدا مثلا میگه که من خارجی‌ها که می اومدن دیدنم، من از قصد بهشون بی‌ادبی میکردم، یه کاری میکردم که خیلی محترمانه نبود، پامو میذاشتم رو میز باشون صحبت میکردم، به قول خودش در تلافی تحقیر و بی احترامی تاریخی که دولت مردان ایرانی از اروپایی‌ها دیده بودن. شبیه رفتاریه که از شاه هم یه خورده شنیدیم و یه جاهایی دیدیم و هست نمونه هاش. این به خاطر اینه که از یک پوزیشنی میاد، بخواد که توش این آشنا بودن و تسلط مهارت مهمیه، بخش مهم میشه. رابطش ولی کلا خوبه، رابطش کلا با سیاستمدارای غربی، با روزنامه نگارا، روابط عمومیش کلا خوبه، با خبرنگارا خوبه. اخبار بعد که میرفت توی رسانه‌ها، مخصوصا در زمینه‌های حقوق بشری و اینا، هویدا بلد بود که چطوری بره علاجش کنه، چون به قول امروز میگن زبان دنیا رو بلده، زبان دنیا رو بلد بود، ابزار اون کار رو بهش مسلط بود و مسلط‌تر هم شده بود. جوابهایی بلد بود بده که با استاندارد و ذائقه اونها متناسب کمابیش، جوابایی که کار میکنه، پذیرفته میتونه بشه یا زمینه پذیرشش یه خورده بیشتره، از اون نظر کارش رو داره درست انجام میده. میبینین دیگه اینایی که داریم میگیم خیلی خیلی نشون میده که چه آدم اروپایی بود از خیلی نظرها. داستان زندگیش هم دیدیم که خب این اصلا از تربیتش میاد و از بچگیش میاد و اینا، و خب البته که این یه بدیهایی هم داره دیگه، یعنی یه جاهایی این ریسکاش خیلی آشکارتر میشه. اونم اینه که خب ایران و مردم ایران رو ممکنه که خوب نشناسه و کامل نشناسه، شناختش از جامعه خیلی با فاصله است. هویدا 2 سالش بوده از ایران رفته بیرون، الان متناوب ایران اومده و زندگی کرده و اینا، ولی خیلی خارج بوده. حتی وقتی که نخست وزیر میخواد بشه، خودش به شاه میگه که من شاید هنوز آماده نباشم، من خیلی خارج بودم، خیلی زیاد ایران نبودم. اینو ولی بعداً هم در طول حکومتش میبینیم، همونطوری که در شاه هم البته خورده کمتر، در کارگزاران دیگه هم یک کمی کمتر یا بیشتر، میبینیم که یه جاهای حواسشون نیست که دارن یک کشوری رو مدیریت میکنن که توش نیروهای سنت و نهادها و مراجع سنتی خیلی قدرت دارن. با تصمیم گرفتن و اراده کردن و اینا نمیشه سریع یک تغییراتی بدی که در جهت خلاف اون نیروی غالب هستن. شما خیلی هم اگر دوست داری این جایی رو که اروپا الان هست، این نتیجه چند صد سال درگیری نیروهای مختلف اجتماعی با همدیگه است که آخرش به یک تقسیم قدرتی، به یک تعادلی رضایت دادن که تعادلی که حالا جابجا هم میشه دیگه، تغییر میکنه، تعادل پایداری هست و تعادلی که در تغییر پایداره. این سرعت رو خیلی نمیشه با اراده کردن تغییر داد. ما حداقلش الان میدونیم با نگاه به تاریخ که اینو با اراده نمیشه خیلی تغییرش داد. توی کتاب‌ها، توی مصاحبه‌های شاه این موضوع برجسته است و خاطرات هویدا خیلی واضحه که اینا خیلی عجله دارن برای رسیدن به هزاره سوم ایران وارد دروازه‌های تمدن بزرگ بشه. بارها تکرار شده توی سخنرانی، این اصلا از ترمایی هست که شاه هم خیلی استفاده میکنه. ما گفتیم تازه 11 سال دیگه میرسیم به دروازه های تمدن بزرگ، یعنی زیربنای مملکت باید طوری بسازیم
که از هر لحاظ قوام و استحکام مملکت برقرار بشه. هویدا میگفتش که این مراحل پیش رومونو باید هرچه زودتر بسوزونیم بریم جلو تا برسیم به اون تمدن. چشماتون رو ببندید و 10 سال دیگه رو به یاد بیارید. 10-12 سال دیگه، همون زمانی که شاهنشاه فرمودن به مرز تمدن بزرگ میرسیم. که واقعا جمله‌ای که من خیلی بهش فکر کردم، انتخاب کلمات میگه که چه عجله‌ای هست پشتش برای اینکه میخوایم به یه چیزی برسیم که معلوم نیست چقدر توی این فرهنگ و سنتی که داری کار میکنی شدنیه، این سرعت چقدر باهاش سازگاره. بجز سرعت، حالا این چیزی که در اروپا هست از یک سنت اروپایی و سبک زندگی و نهادها و خیلی چیزهای دیگری در اومده، معلوم نیست که بشه عین اون رو جای دیگه ای که سنتش و تاریخش و همه چیش باش فرق داره عیناً پیاده کرد. و اینو نه اینکه بگم بهش بی توجه بودن و اینا، توی صحبت‌های شاه هم هست و صحبت‌های هویدا هم هست، ولی وقتی که به عمل کردشون نگاه میکنیم، حالا اینجا مخصوصا که موضوع هویداه، میبینیم که همون چیزی که نقطه قوتش بود یک ضعفایی رو هم براش داشت. اون دنیا رو خوب شناختن و بلد بودن یه جاهایی میشد جامعه ایران رو خوب نشناختن. مجیدی تعریف میکرد، عبدالمجید مجیدی میگفت رفتیم کاشان یه طرح عمرانی بیمارستان چیزی افتتاح کنیم که خب خیلی مهم بود، فکر کنیم الان مردم خیلی خوشحالن استقبال میکنن اینا، و ما رفتیم اونجا غافلگیر شدیم از مردمی که اونجا دیدیم و خواسته هایی که اینا از ما داشتن. میگه اولش رفتیم یه سری خانمای معلم مدرسه اومده بودن خیلی سفت حجابی، بعد هویدا گفتش که شما با این وضع سر و وضع نمیتونید بچه‌ها رو تعلیم بدین، شما باید بچه‌ها رو برای دنیای امروز آماده کنید، دنیای آینده آماده کنید. اینا جا خورده بوده از مواجهه با جامعه، مثلا با معلم ها در شهری مثل کاشان. بعد میگه اینا شروع کردن اهالی مثلا صحبت کردن، نیازاشون رو گفتن، دیدیم که اینا در یک دنیایی هستن که خیلی با دنیایی که ما هستیم فرق میکنه. مشکلشون اینه که مسجد خوب نداریم، قبرستونمون اینطوریه. اینا خیلی ناامید میشن از اون چیزی که اونجا میبینن و میشنون و اینا، و این به نظرم خاطره مهمیه، فکر کردن بهش مهمه. سیاستمدار خوب سیاستمداریه که البته که مقصد و ایدئال و هدفی که جامعه رو میخواد به سمتش راهبری کنه رو باید داشته باشه، ولی خب باید شرایط واقعی رو و وضعیتی رو که توش داره کار میکنه هم ببینه، ابزاری رو که در اختیارشه هم باید بشناسه و بدونه که چقدر با این ابزار میتونه به سمت اون ایدئال حرکت کنه. And do you think that success is certain or in the balance and we will see, or what? Well, all depend if our people want to be what they could be. And do you think they want to be that? At least they have all the gifts to be. خیلی غرق شدن توی مسیر و نگاه به هدف و اصرار کردن به اینکه زودتر و زودتر به اون هدف برسیم، به اون جایی که دوست داریم برسیم، نه تنها ممکنه کار رو سخت کنه، اصلا ممکنه باعث بشه جامعه واکنش نشون بده و کل این پروژه شکست بخوره، خیلی بیشتر از اون چیزی که کندی ممکن بود عقب بندازتش عقب، چون برگرده به یه نقطه قبل از نقطه شروع. این هم یه درسیه که ما باید از تاریخمون بگیریم. ما یه تجربه‌ای داریم با کلی دستاورد و خیلی ناکامی. باید بتونیم مسیر آینده رو اگه میخوایم بهتر تصورش کنیم، باید حواسمون به گذشته باشه که چه چیزایی خوب بوده تقویت کنیم، اشکالاش رو هم سعی کنیم واقعا یه خورده بیشتر و عمیق‌تر بهش فکر کنیم که بتونیم ازش پرهیز کنیم. بگذاریم بریم یه خورده بیشتر ببینیم هویدا توی چه کارهای خوب بود. از زندگی قبل از وزارتش تعریف کردیم که چقدر اهل پاتوق و برنامه و اینا بود. تو بیروت بود، تو پاریس بود، تهران بود، هر جایی که بود اینطوری بود. تهران هم با همین فرمون ادامه داده بود و اینم خیلی خوب نقش داشت تو اینکه بتونه خودش رو بکشه بالا و به شاه نشون بده و نظر شاه رو جلب کنه به خودش. بعد از نخست وزیری هم اینو حفظ میکنه، همچنان با روزنامه‌نگارا، با مسئولان حتی دولتی رده‌های پایین‌تر خارج از ساختار بوروکراسی روابط شخصی برقرار میکنه، معاشرت غیرکاری میکنه و دستش هم بازه برای این کارو کردن، چون آدمیه که آدما دوست دارن باهاش معاشرت کنن، نه فقط چون نخست وزیره. آدم خوش صحبتیه، آدم با مطالعه‌ایه، میتونه با آدما ارتباط
برقرار کنه. این کمکش میکنه که بتونه روابط رسمی رو جاهای دور بزنه توی امور مملکت، جایی که دسترسی همینطوری ممکنه بهش راحت نداشته باشه یا پشت هزار تا دیوار اداری بره، بتونه از منابع غیر رسمی یا غیر اداری اطلاعات بگیره، احساس و فیدبک خوب بگیره. مخصوصا جایی هستیم که بوروکراسی اداری کارآمد هنوز شکل نگرفته، یا اگرم شکل گرفته خورده فشل. خیلی مهمه که این دوره ها و گروه های غیر رسمی و این کانال ها و اینها رو داشته باشه و هویدا خیلی آدم مناسبیه برای اینها. خیلی دستش پره، از بچگی اینطوری تربیت شده، فکری و ذوقی، خودش هم با چشم باز از حداقل 10 سال پیشش قدماشو حساب شده در همین مسیر برداشته و واقعا مجهزه از این نظر. وقتی هم که در 45 سالگی نخست وزیر میشه، با همین ویژگی ها میاد و با همین مهارت ها هم ادامه میده. نخست وزیر میشه که چه کار کنه؟ پروژش چیه؟ چه کار میخواد بکنه؟ 13 سال میگیم نخست وزیر میمونه دیگه. پروژش یا حالا در واقع پروژه شاه دیگه، چون هویدا با پروژه خودش نیست، هویدا مجری پروژه شاهه. جبران عقب ماندگی ایران از توسعه صنعتی عقب مونده در قرن 19 و الان این پروژه اینه که اینو جبرانش بکنیم و ایران برسه به توسعه علمی و تکنیکی قرن 20 با قدم‌های فیلی، به قول هویدا با سوزوندن مراحل یکی بعد از دیگری. کشور باید صنعتی بشه، تمرکز اقتصادش از کشاورزی بیاد بیرون، شرکت‌های خصوصی بزرگ باید بیان، ایران نوینی باید معماری بشه و ساخته بشه، آموزش گسترده لازمه، نیروی کار باید تربیت بشه، مدرسه، بورسیه، مبارزه با بیسوادی. انقلاب سفید، انقلاب شاه و ملت، یه بخش بزرگش همینه، همین کارا رو قراره بکنه. یه چیزی من نمیدونم گفتم توی ویدیو قبلی هویدا یا نه، یکی از القاب شاه تا پایان حکومتش که توی گزارش‌ها و اینا میگفتن رهبر انقلاب بود، میگفتن رهبر انقلاب. خودت توی گفته ها سخنرانی‌های شاه خیلی صحبت از انقلابه و انقلابم منظورش همون انقلاب شاه و ملته، یک انقلاب گسترده. حالا چرا بهش میگفتن انقلاب و اینا هم یک بحثیه دیگه و اینکه آیا تصمیم درستی بود که اینو بهش بگن یا نه، ولی یک تحول گسترده، انقلاب گسترده‌ای که توش اصلاحات ارضی هست، که نظام اربابی رعیتی رو جمع کردن هست، سیاست‌های آموزشی هست، اصلا یک تغییرات مهمی در ساختار اجتماعی ایران قرار اتفاق بیفته باهاش. انقلاب اداری هست، سیاست‌های دولت رفاه هست، محیط زیست هست، ملی سازی هست، اصلاح قانون انتخابات هست. خیلی گسترده است واقعا و بسیار بسیار حرف داره، ولی دولت هویدا اومده که اینو اجرا کنه، همین اصول انقلاب رو آمده ببره جلو و دولتی هم هست که توش درخشان ترین دوره تاریخ توسعه ایران رو داریم. یعنی تاریخ معاصر ایران رو کلش رو نگاه کنیم، از بهترین دوره‌های تکرار نشده رشد اقتصادی همین دوره‌ای که دوره دهه 40 که در دوره نخست وزیری هویدا اتفاق میفته و خیلی مهمه که ببینیم نظام سیاسی در اون دوره چطوری داره کار میکنه و چه آدمای عامل این تغییر هستن و نقش هویدا این وسط چیه. به این میرسیم، حالا اینو یه خورده بیشتر بازش میکنیم. و چیز دیگری که باز میکنیم خود رابطه ایران و آمریکاست، به خاطر اینکه توی ایران بعد از جنگ جهانی دوم که میشه ایران زمان محمد رضا شاه دیگه و مخصوصا ایران دهه 30 خورشیدی به بعد، یه چیز مهم آمریکاست و نگاه آمریکا و سیاست آمریکا درباره ایران. تمام دوره محمد رضا شاه در جنگ سرده، اینو همیشه حواسمون باید باشه. جنگ سرد قرن 20 تمام دوره شاه رو روش سایه انداخته و حافظه ایرانی اون موقع هنوز جنگ سرد قرن 19 رو خوب یادشه. بازی بزرگ قرن 19 جنگ سرد روسیه و انگلیس بود در ایران یا سر ایران، سر بخش‌هایی از ایران و در افغانستان و اینا با هم درگیر بودن. هر کدوم می‌خواستن داستان خودشون رو پیش ببرن با ایران ضعیف و فقیر اواخر قاجار. حالا در نیمه دوم قرن 20 جنگ سرد جدید هست بین شوروی، همون روسیه قبلی با یک ایدئولوژی جدید، و ابرقدرت تازه غربی یعنی آمریکا. آمریکایی که فرقش با انگلیس اینه که همسایه ایران نیست. انگلیس همسایه ایران بود، انگلستان در هند همسایه ایران بود، ولی الان آمریکایی که داره با شوروی در رقابت در جنگ سرده
با ایران مرز نداره، شوروی داره، همون مرز طولانیشو داره، ولی قطب دیگر جنگ سرد خیلی از ایران دوره و تو این آرایش جهانی از یک جایی شاه تصمیم میگیره که برای ایران بهتره که بره بچسبه در اردوگاه غرب، اونجا خودش رو پوزیشن بکنه، که حالا این البته بعداً تعدیل میشه، تغییراتی میکنه، ما هم حالا بعداً بیشتر ازش حرف خواهیم زد. ولی یه نتیجهش اینه که نگاه آمریکا به ایران در اون دوره خیلی مهمه. تو ویدیوهای رئیس جمهورهای آمریکا و جنگ سرد و حتی ویدیوی ثابتی فکر کنم دیدیم اینو، که آمریکا در دهه 30 خیلی نگران وضع ایرانه. ایران در همسایگی شورویه، آمریکا از شاه مطمئن نیست، یعنی مطمئن نیست که شاه کنترل خوبی داشته باشه، بتونه جلوی شوروی بایسته یا بتونه کارهای لازم رو بکنه که ایران زمین مساعدی برای رشد سوسیالیست نشه. اصلا اینکه ساواک درست میشه، اینا یه طرح آمریکاست در همین راستا که یک دیوار دفاعی جلوی شوروی ساخته بشه در قالب اون پیمان سنتو که نهایتا ایران هم میره توش. قرار میشه اونجا همکاری اطلاعاتی بین این کشورها زیاد بشه، ساواکو درست میکنن در ایران، چون باید یه سازمان اطلاعاتی باشه که بتونه در این راستا همکاری کنه. تقویت ساواک یک تضمینی بود در مقابل هرج و مرج در ایران و کمونیسم در ایران، برای این درست شد اصلا. و این دوره شروع شکلگیری همکاری‌های جدی‌تر ایران و آمریکا، مخصوصاً بعد از برکناری مصدق، بعد از سال 32. حالا آمریکا هم پاش به صنعت نفت ایران باز شده، کنسرسیوم 7 خواهران نفتی آمده با یه قرارداد 50-50 شده طرف قرارداد ایران، که از این کنسرسیوم 3 تاشون اروپایی هستند، 4 تا شرکتش آمریکایی هستند. این دستاورد آمریکا بود از 28 مرداد در صحنه جدید صنعت نفت ایران. این شده بود نقش آمریکا و باز شدن نفت ایران به آمریکا یک جلوه‌ای بود از این رابطه جدید. کمک‌های آمریکا هم از اون طرف باز شده بود. این دوره‌ای که شاه نگران داره میشه کم کم، یعنی وضع جنگ سرد نگرانش میکنه، یه نگاه به غرب میکنه، عراق رو میبینه خب کودتا میشه، گسترش پان عربیسم و ناصریسم و اینها نگرانش میکنه، نگران شمال و شورویی که دنبال براندازی در ایران باشه. نگرانی‌هاش هم بی‌پایه نیستن و همین نگرانی‌ها هم نهایتاً میبرنش به سمت توسعه نظامی و اینکه ما باید ارتش رو تقویت کنیم. I think that the reasons are there, loud and clear. Wasn't Israel and the rest of the world surprised by the huge amount of weapons that were poured on her and which almost crippled her? I'm not taking any chances. 10 سالی چونه میزنه و تلاش میکنه که از آمریکا سلاح بخره و نمیدن، تا اینکه نیکسون میاد و دیگه آمریکا به ایران شروع میکنه سلاح فروختن، یه طوری که بخش بزرگی از درآمدهای نفتی ایران خرج توسعه نظامی میشه و یه بخش بزرگی از صادرات اسلحه آمریکا هم به ایرانه. این انتخاب شاه بود برای اینکه توی اون وضعیت بتونه تو ذهن شاه هم همش اینه که اتفاقی که در شهریور 20 افتاد به خاطر اینه که ایران ارتش قوی نداشت و ایران اشغال شد و ما نباید بذاریم که اتفاق دوباره بیفته. Obviously, anything that is loaded, it could be a threat, but they better not, because you cannot easily step on our toes. But still, it's not, as you call, a very secure border. داخل سیاست ایران چه خبر اون موقع؟ اول دهه 40 دوره‌ای که شاه از نظر سیاسی داره تغییر مسیر میده. گفتیم همین انقلاب شاه و ملت یه بخشیش هم همینه. معلوم شده که سیستم قبلی ایراداتی داره و میخواد عوضش بکنه، یا حالا فکر میکنه الان فرصت مناسبیه که عوضش بکنه، یا فکر میکنه الان وقت خوبی اصلاحاتی رو که آمریکایی‌ها اینقدر روش تأکید دارن و اصرار دارن پیاده بکنه بدون اینکه ریسک‌های زیادی تهدیدش بکنه. اینا که گفتم 3 تا روایت مختلف، واقعا 3 جور مختلف دیدن یک تاریخه، ولی حالا هر کدومش که باشه اتفاقی که میفته اینه که یک تغییرات بزرگی باید اتفاق بیفته. بر همینم بهش میگن انقلاب، بهش خود شاه بهش میگفت انقلاب. گزینه‌های مختلفی رو فکر میکنه. اولش نبود اینطوری نبود که بگه خب من میخوام با یک سری مثلا تکنوکرات جوون و اینا این کارو بکنم. کاری که نهایتاً کرد این بود، ولی از اولش اینطوری نبود. به گزینه‌های دیگه هم فکر کرد، اینکه مثلا بره سمت جبهه ملی ها.
منتها اونا توی فازی بودن که عبور کرده بودن از نظام. اصلا بعد از مصدق دیگه به هیچ وجه نمیخواستن برگردن همکاری بکنن. چند بار شاه خودش یا نخست وزیرایی مثل امینی اینا سعی کردن که از نیروهای حذف شده‌ای که فکر میکردن کمتر فاصله داشته باشن با نظام کمک بگیرن، اونا رو برگردونن به نظام، ولی اونا به جایی نرسید. مخالفین سیاسی بودن، اونا که هیچ راهی برای اصلاح حکومت نمیدیدن. و از این طرف یک تکنوکراتایی داشتن پیدا میشدن که میگفتن نه، ما میریم و تعامل میکنیم و با شاه کار میکنیم. یا آدمای جوانتری که غرب دست خونده بودن، آماده بودن برای اینکه از توی نظام، از داخل نظام یک تغییراتی ایجاد بکنن بدون اینکه زاویه‌ای با شاه پیدا بکنن. آدمای مهمی هم هستن، عمدتاً غربگرا هستن، بعضیاشون آشکارا طرفدار یا حتی دلبسته آمریکا هستن. و وقتی که شاه میبینه که خب با نیروهای قدیمی سیاسی نمیشه اون تحولی رو که میخواد اجرا بکنه، نه میتونن با شاه همکاری کنن نه میخوان و اینا، فضا باز میشه برای این تکنوکرات ها، آدمایی که سیاسی نیستن، با بورس‌های مختلف دولتی و حتی اسلحه چهار و اینا رفتن خارج درس خوندن و برگشتن ایران که کار کنن، موقعیت شغلی بهتر و اعتبار اجتماعی بهتر و اینها. و تکنوکراتن، یعنی به همون صفت دنبال مبارزه نیستن، دنبال اینکه نظام سیاسی رو تغییر بدن و اینها نیستن. و یه برنامه‌های عمرانی هم توی ایران نوشته شده اون موقع به کمک بنیاد فورد، یا داره نوشته میشه و اینا هم کم و بیش دور یا نزدیک با این برنامه‌ها آشناهن. با این ایده اصلا نوشته شده اون برنامه‌ها که نهاد برنامه نوشتن در ایران درست بشه و بتونه کار کنه و اینا. خیلی چیزای نهادها به سمت آمریکایی شدنه. ایران هم دیگه واقعا واضحاً رفته در جبهه غرب. این آدما هم همدلن با این حرکت، دغدغه کلیت نظام و اینا رو هم ندارن، میخوان تو این زمینه‌ای که درس خوندن بیان کار کنن. و آدمایی هم مثلا که تو این سیاست سنتی ایران نبودن و نیستن، آدمایی که بعدن حالا اینا رو دنبال کنیم میشن کانون ترقی، بعدن دنبال کنیم میشن حزب ایران نوین. و دهه 40 دهه این آدماست تا حد خیلی زیادی، همه دهه 40 هستن تا روزی که دیگه شاه تصمیم میگیره که نه دیگه ما لازم نیست دوتا حزب داشته باشیم، یه حزبی بهتره. در واقع اونا رو هم جمع میکنه. یک نشانه ای از اون لحظه‌ایه که از اون موقعیتی که شاه احساس میکنه که خب دیگه خودم تنهایی بهتر از اینم که اینا میتونن انجام بدن، من بهتر میتونم. تا حالا هم هر کاری کردیم مثلا من خودم کردم. اول دهه 40 ولی وضعی نیست. اول دهه 40 اینا یه سری آدم جوونن، به خاطر سن و سالشون عمدتاً توی دعواهای دهه 20 و اول دهه 30 و اینا نبودن، اصلا کوله بار سنگینی ندارن که هی لازم بشه درباره گذشتهشون شفاف سازی بشه، سابقه سیاسی ندارن که این خیلی مهمه، چون جامعه سیاسی داره از یه فضای پرتنشی میاد که اینا در مرکز آتیشش نبودن، یا سنی نبودن، یا مثلا مثل هویدا اصلا اون موقع ایران نبود. هویدا کارمند وزارت خارجه زمان فاطمی بود ولی اون سال اصلا ایران نبود، رفته بود کمیساریای پناهندگان سازمان ملل، هیچ نقشی نداشت در هیچ طرف دعوا، موضع‌گیری نداشت که بعداً بخواد براش بد بشه. خیلی دیگه شون هم اینطورین، سابقه ای ندارن که بخواد حالا سوء سابقه بشه یا حسن سابقه بشه. اینا کمکشون میکنه که با کمترین استکاک سیاسی بتونن کار رو ببرن جلو. خیلی از آدمایی که اون تغییر اقتصادی بزرگ دهه 40 رو توش نقش بازی کردن، نقشای مهم، چه علیخانی و مجیدی و یا آدمای دیگری که سالهای بعد پست‌های تخصصی یا سیاسی گرفتن، از فرخرو، پارسا، غلامرضا نیکپی، انصاری، خیلی از مقامات دیگه‌ای که در سالهای نخست وزیری هویدا میان بالا وزیر میشن، اینا مال این نسل هستن. هویدا البته خودش تکنوکرات نیست. هویدا یه تیپیه که اون موقع بهش بیشتر میگفتن انتلکتوئل. یه دیدی که نسبت به مسائل داره، دید کلیه، دید تخصصی نیست و اینم مزیتشه. این کمکش میکنه یک فضایی ایجاد بکنه برای کار کردن تکنوکرات ها در راستای مسیری که شاه میخواد. و خودش میگه شاه از این وضعیت راضی بود به خاطر اینکه احساس میکرد کار اجراییش کم میشه، میتونه تمرکز کنه روی اون حوزه‌ای که اختصاصی برای خودش تعریف کرده، یعنی سیاست خارجی، امور نظامی، کارهای امنیتی و حالا بعداً نفت. یک دهه کار در امور دیگه میفته دست تکنوکراتایی که یا گرایش سیاسی قوی ندارن یا حتی مثلا بعضیاشون چپ بودن، ولی خلاصه آمدن که در چارچوب همون نظام و شرایطی که شاه درست کرده کار کنن.
و نتیجه هم که میگیرن نتیجه که درخشانه، هم در تاریخ ایران درخشانه، همین که در دنیای اون سالها هم خیلی تکرار شده جاهای زیادی نیست. دورانی که سازمان برنامه و بودجه و وزارت اقتصاد میشن موتور توسعه ایران، 2 برنامه خیلی موفق 5 ساله 7 ساله رو اجرا میکنن با تمرکز روی صنعتی شدن. تورم در یک دهه در حد 2% 3% رشد اقتصادی بالاست، در حد 2 رقمیه. دوره طولانی رشد اقتصادی داریم، رشد اقتصادی بالا با تورم پایین. ایران از یک کشور کشاورزی تبدیل میشه به کشوری که داره واقعا صنعتی میشه. خیلی از کارخونه ها و صنایعی که الان میشناسیم، از ذوباهن اصفهان تا پتروشیمیا تا هپکوی عراق تا ایران ناسیونال و سایپا و ارج و اینا، خیلی های دیگه صنایع شکل گرفته اون دوره یا قوی شده اون دوره هستن. این دهه 40 دهه استثنایی تاریخ ایران مدرن، ما خیلی بیش از این دربارش حرف خواهیم زد و موفقیتی هم هست که خب خیلی شخصیت قهرمان داره. قطعا هم اینطوریه که خیلی چیزا درست کار کردن که موفقیت به دست آمده و قطعا هم شانس و عوامل خارج از کنترل هم توش دخیل بوده، ولی واقعیت اینه همونطوری که در ناکامی هر کسی رو به قدر اختیارش مسئول میدونیم، اینجا هم باید تصویر رو کامل ببینیم و بدونیم که شاه و هویدا و عالیخانی که هویدا باش مشکل داشت و میخواست برش داره و بسیاری دیگه، اینا همه سهم داشتن در این وضعیت به هم میخوره. بعدن این ادامه پیدا نمیکنه. سیاستمدارها یا خیلی مشخص‌تر شاه یک اعتماد به نفس بزرگی میگیره از این موفقیت ها و یه طوری میشه که خودش هی شروع میکنه توی جزء تصمیم گیری های اقتصادی و تخصصی وارد شدن. اقتصاد عملاً دنبال روی سیاست میشه و نتیجهش هم میشه تلاطم در اقتصاد و بعداً در سیاست دیگه. کل نظام سیاسی نابود میشه، از بین میره و تو اقتصاد هم یه نمونهشو بخوایم بگیم اینی که از اون تورم 2% 3% میرسه به تورم‌های 27% و رشد اقتصادی که بعداً تو دهه 50 منفی میشه یه جاهایش. هویدا اون دوره رو نخست وزیر، دوره خوبش نخست وزیر، دوره بعدش رو هم هست وقتی اوضاع بد میشه و دیگه کشتی در حال غرق شدن همچنان نخست وزیره. تو اون دوره موفق، ولی خود الان می‌خوایم بریم ببینیم نقشش چی بوده. مثلا گفتیم هویدا خیلی اروپایی بود و اینا، با مردم ایران خیلی شناختی نداشت، خیلی رابطه‌ای نداشت. این نقطه ضعفی بود که خودش میدونست که داره و خیلی فعالانه حواسش بود که این رو رفعش کنه و بهتر بشه. خیلی رابطه خوبی با مردم برقرار میکنه. از این نظرم فکر میکنم یه چیز جدیدیه در سیاست ایران دوره مدرن که یک نخست وزیری بیان مردم ببیننش، هی میره سفرهای استانی داره. حالا خب تغییر تکنولوژی و پیشرفت تکنولوژی نام است که این چیزا ممکن شده، ولی بالاخره این چیزا که یه شبه که تغییر تکنولوژی اتفاق نیفتاده. ولی هویدا یهو میشه نخست وزیری که میره سفرهای استانی داره، صحبت میکنه و البته دستش هم پره، استقبال هم میشه ازش و شاه هم نگران محبوبیتش نیست، ازش ترسی نداره، جلوشو نمیگیره. یک اعتمادی تونسته بسازه که اینم واقعا یک نقطه کلیدیه که چطوری مدیریت شده و چی کار کرده و چی دیده شاه در هویدا و هویدا چی نشون داده که نگرانی از این نظر، چون شاه خیلی نگران میشد و اگر یک کسی دیگری این ویژگی‌ها رو نشون میداد. هویدا ولی روابط عمومی قوی، هوش اجتماعی خیلی خوب، زبان مردم رو یاد میگیره، سفرهای استانی و محبوبیت خریدن و بلد، دستش هم میگم به خرج کردن در این راه خوب میره. یه چیز خیلی جالبی تو خاطرات هوشنگ نهاوندی من شنیدم، میگفت یک تشکیلاتی تو دفتر نخست وزیری بود، یه جور اینطوری که من فهمیدم یه جور دفتر ارتباطات مردمی و اینا، ولی نه فقط برای اینکه پیغام بگیره از مردم. میگه دفتر هویدا با یک تعداد زیادی از مردم در جاهای مختلف ایران در ارتباط مداوم بود. زنگ بزنن، احوالشون رو بپرسن، نامه بدن، بهشون برسن، گرفتاری دارن رسیدگی کنن، کمکی میخوان بهشون کمک کنن. یعنی تو دفتر نخست وزیری یک دفتری داشتن از لیست آدم ها در سرتاسر ایران. زنگ میزدن شما خب مثلا بچه به دنیا اومده، کمک هزینه، نمیدونم مدرسه میخواد بره، اینطوری ارتباط برقرار کردن یا به زبان شفافتری داره اموال ملت رو هزینه میکنه. یکی ممکنه بگه برای قوی تر کردن رابطه دولت و ملت، یکی هم ممکنه بگه برای خریدن محبوبیت
سیاسی، بسته به اینکه شما کجا ایستاده باشی، ولی کاری که داره میکنه اینه. مشکلی نداره با اینکه در این راه هزینه کنه، مشکلی در این که برای اتحاد و همپیمان سیاسی و متحد سیاسی اینا درست کردن پول خرج کنه نداره. باز به نقل از نهاوندی که اوایل رابطه خوبی داشت با هویدا و وزیرش بود و بعدن رابطهشون بد شد انگار، چون دور زد هویدا رو، مستقیم رفت پیش شاه و جاه طلبی پیش از موعدی شاید داشت، به مشکل خورده بود به هویدا بعدن. ولی اول رابطهش خیلی خوب بود و خود ایشون هم میگه که هویدا آدم بسیار سلیم و نفس و سالمی بود و هیچ اهل رشوه گرفتن و اصلا ریخت و پاش شخصی و اینا نبود، زندگیش جایی برای این کارا نداشت، ولی با رشوه دادن و تسهیل کردن رشوه گرفتن دیگران نه تنها مشکلی نداشت، بلکه ایشون میگه اصلا تو برنامه‌هاش بود، این کاری بود که میکرد. میگه چه مدیران دولتی چه اعضای خانواده سلطنتی رو هویدا در فساد میدید، یا فسادشون رو ناظرش بود یا تسهیل کنندش بود و مشکلی هم باهاش نداشت و تشویقش هم ممکنش هم میکرد و منتها شخصا اهل رشوه گرفتن نبود. و این باز دوباره چیزی که بر من برجسته میکنه اینه که این آدم چطوری داره از اون مهارت‌های خودش استفاده میکنه که پشتوانه اجتماعی حکومت رو تقویت کنه، هزینه کنه، خرج کنه از پول و از اون مهارتش در رابطه گرفتن و رابطه ساختن و اینا، که از گروه‌های مختلف اجتماعی یا حامی بسازه برای حکومت، یا دیگه اگه حامی هم نمیتونه بسازه مخالفی بسازه که غیر فعاله. با بدنه جامعه و شهر و روستا و اینا یه جور، با سخنرانی و سفر و ارتباطات و تصویر این که من راننده ندارم و خودم پشت پیکانم میشینم و ساده زیستی و اینا که دروغم نبود، واقعا واقعی بود. با مخالفین فرهنگی و سیاسی حکومت هم که اونا که حالا مثلا این چیزا براشون جالب نبود، مهم نبود، با روشنفکرا، با مذهبی ها، با اینا با پول رسوندن یه کاری کنه که بتونن پروژه بگیرن کار بکنن، یا با رابطه رو نگه داشتن. یه خاطره خیلی جالب دیگه بنی صدر تعریف میکرده. بنی صدری که خب مخالف رژیم بود، مخالف حکومت شاه بود، بعدن هم از سران انقلاب شد، چون از اولین رئیس جمهور ایران اینا، ولی دانشجو که بود مخالف سیستم بود، دانشجوی فعال مخالف سیستم بود. بعد این بنی صدر داشت از ایران میرفت برای درس خوندن، میرفت بر خارج. بعد میگه من داشتم میرفتم خارج، رفتم دیدن هویدا به خداحافظی. خیلی بر من خاطره عجیبی بود. اولا که خب بالاخره جالبه آخرین نخست وزیر مهم دوران شاه و اولین رئیس جمهور بعد از انقلاب دیدار میکنن اینطوری. ولی خیلی جالبه که دانشجویی که مخالفه و داره میره بیرون از کشور، این قبل از این که بره میره دیدن نخست وزیر، میره میبیندش. درباره بازرگانم فکر کنم باز دوباره نهاوندی میگفت، توصیه داشت که پروژه بدیم بهشون، کار بهشون برسونین. میدونه با کیا کار کنه، میدونه چطوری خوشحالشون کنه، میدونه از امکاناتی که در اختیارش داره چطوری استفاده کنه که اون رابطه رو حفظ بکنه هر جایی که هستن، اگر مخالفن یا موافق، مثلا دورن، هر چی که هستن. شخصا هم آدم انتقاد پذیری، طبع لیبرال داره و اینا هم طبعا کمکش میکنه دیگه، چون آدم بی تعصبیه. در رابطه با خارجم این نقشش مهمه. اون که آدمیه که راحت میتونه صحبت بکنه و راحت میتونه ارتباط بگیره و اینا. در رابطه با خارج هم مهمه، مخصوصا اگه نگاه کنیم که دورانیه که چه کار داره شاه میکنه، رابطه با منطقه، رابطه با بلوک شرق که از یه جای اونم میاد توی سیاست‌های جدید شاه، گسترش رابطه با شوروی، با متحدان شوروی. توی اینا یه همچین نخست وزیری و یه همچین شخصیتی که طبعا میتونه رابطه بگیره و میتونه شخصا توانایی شخصیش اینه که میتونه بره صحبت کنه و رابطه بسازه و اینا، اینجا هم خیلی مهمه. این داستانا رو حالا بعداً تو مرورهای دیگر ایران دهه 40 و اینا خواهیم دید، ولی شخصیت و توانایی هویدا کمک کرد برای پیش بردن برنامه‌هایی که عموماً البته در سطح کلان برنامه‌های شاه بود، با ویژن شاه طراحی شده بود، با کمک هویدا و بقیه دولت داشت اجرا میشد. این خب سیستم خوبی هم بود و تا یه جایی هم جواب میداد، ولی خب اون همه قدرت دست یک نفر و بعد میخواد همه تصمیم ها رو کم کم خودش بگیره. همون موفقیت های اولیه‌ای که داره باعث میشه اعتماد به نفسش در تصمیم گرفتن بیشتر بشه و ادامه بده به همه تصمیم ها رو خودش گرفتن و از یه جایی هم اشتباه میکنه و همون موفقیت ها یک شکلی چون توی سیستم اشتباهه میشه زمینه شکست های
بعدیش خیلی از اقتصاددان‌ها و بوروکراتای دولتی بعدن که صحبتاشون رو گوش میکنی و میخونی میگن که من فلانجا پیش بینی کردم، من به فلانی گفتم که اینطوری میشه. منظورم اینه که انقلاب میشه و انقلاب هم حالا ما آخرش رو میگیم انقلاب، واقعیتش اینه که خب اوضاع اقتصادی کنترلش خارج میشه، اوضاع شروع میکنه به بد شدن. اصلا قبل از این که شما انقلاب تو خیابون بیاد و انقلاب بشه و اینا، شاخصهای اقتصادی رو میشه نگاه کرد و متوجه شد که چی داره میشه در دهه 50 در ایران. از رشد اقتصادی، از تورم، همون چیزایی که در دهه 40 انقدر خوب بود و عالی بود. و فقط هم البته توی اقتصاد نیست، تو همین مستندا می‌بینیم تو جاهای دیگه هم بعضی از تصمیمات سیاسی که امروز معلوم شده غلطه، توی اینا هم آدما میدونن که اشتباهه، واضحه براشون که این تصمیم اشتباهه. خیلی ها حداقل اینه که باهاش مخالفن ولی کسی نمیتونه بگه. مثل تأسیس حزب رستاخیز که یک زمانی که شاه تصمیم میگیره که نه این سیستم دو حزبی که داریم خوب نیست، میخوام یه حزبی بشه. خیلی‌ها باهاش مخالفن ولی کسی نمیتونه جلوی این اشتباه رو بگیره. و اینو باید دربارش صحبت کنیم، به خاطر اینکه تیمی که انقدر موفقه و ما داریم بهشون کردیت میدیم، اعتبار میدیم به خاطر موفقیتاشون، باید میدیدن که قطار داره از ریل خارج میشه. بعضیاشون میگن میدیدیم و باید میتونستن حرفشون رو بزنن که نمیدونیم چقدر زدن چقدر نزدن. حالا هر کسی باید بره بخونه این تاریخ‌ها رو، ما هم دربارش صحبت میکنیم. ولی تهش رو میدونیم که عملاً هیچ تأثیری نتونستن بذارن برای عوض کردن این تصمیم‌های غلط و همه اینا در مراتب مختلف مسئول هستن به خاطر این توی اون سیستم. از همه مهمتر شاید خود هویدا اگر به خاطر این فضای استقلالی که برای تکنوکرات‌ها و بوروکرات‌ها و اینا به وجود اومده بود اعتبار بهش میدیم که بایدم بهش بدیم، به خاطر از بین رفتنش هم قاعدتاً باید مسئول باشه. بیشتر تاریخ نگارایی که باشون مصاحبه میکنن، بعضی از نزدیکان هویدا، آدمایی که شاهد دست اول بودن، اینا میگن که هویدا احتمالاً انقدر چسبید به جایگاهش که دیگه دلشو نداشت رو حرف شاه حرفی بزنه. دوره نخست وزیری هویدا رو اصلا بعضیا میگن 2 دوره است. دوره دومشون دوره‌ای که چسبید به صندلی و پستش و کاری که باید بکنه و دیگه هشدار دادن به شاه و مخالفت با کارهای غلط و خطرناک سالهای آخر شاه رو اصلا انجام نمیداد. این یه تفسیریه و ممکنه اینطوری هم بهش نگاه کرد. این مستند بناتو هم بیشتر سمتش اینطوری بود، یه همچین روایتی بود. ولی شاید یه طور دیگه هم بشه نگاه کرد. ما واقعیتش اینه که هیچ سندی نداریم. من ندیدم، نه من دیدم نه حالا آرش که با همین ویدیو رو نوشتیم، در واقع هیچ چیزی ندیدیم که یک جایی هویدا چه در زمان کامیابی ها و موفقیت ها چه بعدن که اوضاع خراب میشه جدی جلوی شاه ایستاده باشه، با تصمیمی مخالفت کرده باشه. بالاخره دوتا آدم هر چقدر به هم نزدیک باشن، جدا از اینکه جایگاهشون در سیاست چیه، ممکنه مخالفت هایی داشته باشن. هویدا اتفاقا به نظر میرسه یه وسواس شدیدی داره که علنا مدام ابراز وفاداری کنه و اعلام کنه که مملکت شخص اول، یک نفر شخص اول داره و شخص دوم هم نداره، همونی که هست و نخست وزیر مجری دستورات شخص اوله. این احتمالاً یه بخشیش به این برمیگرده که میخواد همراهی شاه رو با خودش داشته باشه و شاه احساس نگرانی نکنه و این شخصیت رو از خودش جا بندازه که من جاه طلبی هم ندارم و اینا، و احتمالاً اینا توی موفقیتش هم موثره. به تجربه و به شناخت فهمیده که این راه امن‌تریه برای تنظیم رابطه با شاه. با وجود اینکه روابط عمومی خوبی داره، دار و دسته سیاسی نداره، درست هم نمیکنه تو این همه سالی که در قدرته. واقعاً خیلی جالبه. همون چیزی که رمز موفقیتشه، همون چیزیه که باعث میشه خیال شاه ازش جمع بشه، همون چیزیه که اتفاقاً بعداً باعث زمین خوردن نه تنها خودش بلکه همون شاه و کل همه اون سیستم میشه. شکل حکومت پادشاهی در ایران همیشه اینطوری بوده، شخص اول اگر بخواد میتونه همه استقلالی رو که نفر دوم داره ازش بگیره، میتونه بهش مقدار استقلال بده، بعد میتونه همه رو بگیره، نه تنها از شخص دوم، از همه میتونه بگیره. قبلا دربارش صحبت کردیم و درباره اون ایران جامعه کوتاه مدت و اینا صحبت کردیم. اینو تو رابطه هویدا و شاه هم میتونیم ببینیم. این که میگیم هویدا 2 دوره داشت، واقعا شاید دقیق ترش اینه که هویدا که خیلی عوض نشد، چه مثبتاش چه منفیاش همینه، ادامه روندیه که اشکالاتی که وجود داره، حالا یه مقدارم واقعا شاه البته عوض میشه، ولی این ادامه همون روند، همون چیزایی که باعث قدرتش میشه، چون ویژگی هایی نیست و اون سیستمی نیست که بتونه
پایدار طولانی بمونه، همونا میشه بعدن عامل ضعفش. شاه از یه جایی بعد از موفقیت‌های دهه 40 احساس میکنه که خب دیگه خیلی کنترل خیلی خوبی داره، شاید واقعا هویدا همون هویداست. شاهی که اول دهه 40 میدونسته که مشکل داره، هم داخل مشکل داره، مشکل داخلی داره، هم به لحاظ بین‌المللی وضع شکننده است، احتیاج داشته به یک حرکت جدیدی، اون انقلاب شاه و ملت، به نیرویی که بیاد اون چشم انداز رو پیاده کنه، ریلی که میخواد ایران رو بندازه روش. حالا بعد از موفقیت‌های دهه 40 مشخصه که اعتماد به نفسش رو گرفته و باور کرده که اصلا عامل همه این موفقیت‌ها شخص خودش بوده. دیگه حاضر نیست هیچ مقداری از قدرت رو با هیچ کس دیگری تقسیم کنه، نه به جامعه حاضر بده، نه به همون تکنوکرات ها حاضر بده. و این نهایتا باعث میشه که حتی وقتی امروز میخوان نگاه کنن، بررسی بکنن، شاید اعتباری که باید به شاه بدن به خاطر پیشرفت‌های دهه 40 رو هم بهش نمیدن، به خاطر تصمیم‌هاش در دهه 50. چند تا مثال بزنیم یه خورده دقیق‌تر شاید بشه دید. یکی از مهمترین اشتباهات شاه در جریان اصلاح برنامه پنجم عمرانی، اون موقع بهش میگفتن سنت‌های برنامه، الان برنامه توسعه میگن، اون موقع برنامه عمرانی 5 ساله و 7 ساله و اینا بوده، از دهه 20 یا دهه 30 اگه اشتباه نکنم تو ایران هست. 4 تا برنامه خلاصه اجرا شده بوده. برنامه 4 دیگه رشد اقتصادی ایران میره همتراز سنگاپور و کره جنوبی و اینا، کشورهایی که تازه اصلا به اندازه ایران هزینه نظامی هم نمی کنن، کلی هم سرمایه خارجی جذب کردن، ولی ایران بدون اینکه سرمایه خارجی زیادی جذب بکنه و با اینکه بخش بزرگی از جی دی پیش هم داره صرف هزینه نظامی میشه، رشد اقتصادی خیلی خوبی داره. شاه نگاهش اینه که خب این به خاطر همون 12 ماده انقلاب شاه و ملت که میگفت من خودم پیشنهاد دادم. برنامه 5 رو هم نوشتن، شاه رفته در تخت جمشید دربارش صحبت کرده، برنامه رفته تو اجرا، بعد نفت گرون میشه. در واقع گرون که نه، قیمت نفت جهش میکنه، نزدیک 4 برابر میشه. یعنی چی؟ یعنی درآمدهایی که تو برنامه پیش بینی شده یه دفعه خیلی زیاد میشه، افزایش شدیدی میکنه، درآمدی میاد که تو برنامه پیش بینی نشده. برنامه رو وقتی می نوشتن، برنامه 5 خب از 1000 تا کار و پروژه‌ای که میشده اجرا کرد و لازم بوده اجرا کرد، طبیعتاً یه تعدادیشو گذاشتن کنار چون بودجه براش نبوده دیگه. حالا که یه پول اضافه پیدا میشه، این سوال میاد رو میز که خب با این پول اضافه چیکار کنیم؟ برنامه رو داریم، کلی کارم گذاشته بودیم کنار چون پول نداشتیم. سال 51 و 52 ایناست دیگه. من کم اطلاع ممکنه اینطوری فکر کنم که خب ما که میخوایم رشد کنیم، طرح هم داریم، افقمون هم که معلومه، تمدن بزرگ و اینا، مشکلی بودی که پول کم داشتیم. حالا که پول داریم بریم همون کارهایی رو که دوست داشتیم بکنیم نمیتونستیم و الان بیاریم تو برنامه انجام بدیم. اقتصاددانا میگن نه، این کار خوبی نیست. اگر این پول گنده رو سریع بیاری توی اقتصاد، رشد رو سریع نمیکنه، این میشه تورم، همه برنامه‌هاتو به هم میریزه. نه که الان بگن، تقریبا بیشتر اقتصاددانای سازمان برنامه همون موقع همینو میگفتن که اقتصاد اون روز ایران ظرفیت جذب ناگهانی این درآمد اضافه رو نداره. تجربه دنیا هم هست. حالا بیماری هلندی ادبیاتش مثل امروز تولید نشده، ولی پدیده ناشناخته ای نیست. راه حلایی هم براش داشتن. یه جلسه خیلی مهمیه در رامسر، معروف به کنفرانس رامسر، برای اینکه شاه صدا میکنه میگه بیاین اینجا برای اینکه این برنامه 5 رو بازنگری کنیم. خیلی جلسه تاریخی میشه. شاه میگه من وقتی این برنامه رو اعلام کردم، خب اهداف ما خیلی بیشتر از اونی بود که جا داشتیم براشو میتونستیم انجام بدیم. الان که پول داریم، همون کارا رو باید بکنیم با سرعت بیشتر. ما که میدونیم کجا میخوایم بریم، الان با پول بیشتر همون هزینه کنیم، چند سال زودتر برسیم. پیشنهاد میکنم واقعا کل سخنرانیش رو بخونید، خیلی جالبه. و نهایتا میره به این سمت که برنامه باید بازنگری بشه. در اونجا در تخت جمشید بررسی شد. شاهنشاه اوامری فرمودند که بعداً در این برنامه تغییراتی داده شد. حجم برنامه در بازنگری 2 برابر میشه. شاهی که دیگه الان مخالفت کردن باهاش راحت هم نیست. حالا ما همیشه باید حواسمون باشه از 53 به بعد شاه بیمار هم هست و بیماریش رو هم کس خاصی نمیدونه و خودش میدونه. اینا هم ممکنه که به هزار شکل تأثیر مستقیم یا غیر مستقیم گذاشته باشه روش. ولی به هر حال کسی نمیتونه باهاش مخالفت بکنه. یا
میکنن. مثلا این کارشناسای شاخصی میگن مخالفت میکنن. آقای کنستانتین مژلومیان، بهمن آبادیان، اینا آدمایی که اسمشون مونده در تاریخ که به عنوان مدیرانی از سازمان برنامه اقتصاددان‌هایی که مخالفت کردن و واکنش خیلی شدیدی شاه بهشون نشون داده. آبادیان رو یعنی به آبادیان نشون داده، اون یکی رو اون آقای مژلومیان رو میگن پاراف کرده بوده زیر برنامه‌ای، ولی آبادیان میگن تو همون جلسه مخالفتی کرد و شاه بهش فحش داد، از جلسه انداختش بیرون. مژلومیان میگن نوشت اون برنامه رو زیرش نوشت که این برنامه بوی خون میده. خیلی تکان دهنده است واقعا. میگن که نوشته که این پولها پا در میارن میان توی خیابون. آدمی که آدم سیاسی نبود، آدم سیاسی هم بعد از این هم نبود، قبل از اون هم نبود، اقتصاددان بود، کارشناس بود، ولی خطرهای بحران اجتماعی رو دیده بود که ممکنه بعد از این برنامه اتفاق بیفته. خودش هم بعدا میگه مثلا دیگه سیستم طوری شده بود که برنامه‌ریزی معنی نداشت. شاه تصمیم میگرفت که چقدر کار باید بشه، چی کار باید بشه، چقدر هزینه بشه، دیگه خب راه دیگه هم نبود دیگه. برنامه باید همون میشد. برنامه نوشتن عملا از معنی افتاده بود. اینه که شاه در مقابل این مخالفت‌های خیلی جزئی و آرومی که میشه خیلی قاطع میسته و میگه که نه، ما باید بریم سریعتر برسیم به دروازه‌های تمدن بزرگ. I think that we can say very firmly and with absolute certainty that Iran will not only become an industrial nation, but in my assessment, in 12 years' time, enter what we say the era of the great civilization. The era of the great civilization, for those who are interested to know, means a kind of a welfare state where everybody, since he's born until he's dead, will enjoy every kind of social insurances. این درآمد اضافه این فرصت رو به ما میده و همشو باید بیاریم توی بودجه و سریع کل اقتصاد رو متحول کنیم. اگر پارسال ما هنوز در بستن بودجه مملکت ملاحظه داشتیم یا هر وسط تابستان همیشه صحبت از این بود که خب این کسره بودجه رو چه کار بکنیم، مطلب ما امسال معکوس شده. با این همه درآمدمون چه بکنیم؟ به مجیدی رئیس سازمان برنامه هم میگه که اگه کارشناسای سازمان برنامه بخوان از این حرفا بزنن، من در اون سازمان رو گل میگیرم. مجیدی، امیدوارم یک ویدیو هم درباره تاریخ شفاهی ایشون بسازیم. حتی وقتی که کارشناسای سازمان بعدن گزارش میارن که این وضع این همه هزینه کردن داره فشار میاره به زیر ساخت‌هایی که آماده نیست، بحران دیگه تو همه زمینه‌ها آشکار شده، از صنعت و کشاورزی و آب و برق و اینا، گزارش رو میبینه میگه آره ولی خب کی جرأت داره اینو ببره پیش شاه؟ این موضوعی که توی سالهای اخیر بیشتر و بیشتر هم داره دربارش گفته میشه و نوشته میشه و ویدیو ساخته میشه و اونا رو هم پیشنهاد میکنم ببینین، ولی خیلی خیلی جالبه، خیلی آموزنده است واقعا. یک چیز دیگه میگن تو همون جلسه شاه گفت، میگن که گفت که من این کشور رو این همه سال بدون کارشناس اداره کردم بازم میکنم. و وقتی میگه این همه سال، معلومه داره به اون سالهای موفقیت اشاره میکنه و معلومه که موفقیت ها رو کلا داره به اسم خودش میزنه، از خودش میبینه. قطعا نقشش توی اون موفقیت ها و در تعیین مسیر خیلی بزرگ بوده. در زمینه سیاست خارجی و بازی که با نفت کرده و اینا کاملا مشخصه که چقدر دیده خوبی داشته و چه ثباتی داشته. ولی اینکه اینطوری همه رو از خودش میبینه، در حالی که تکنوکرات ها به خاطر اون فضایی که ایجاد شده بود برای کار کارشناسی تونسته بودن این همه کار رو درست پیش ببرن، خب میشه همون زمینه ساز همون وضعیت بعدیش دیگه. تو همین مستند من و تو هم بود که چندین بار اقتصاددان هایی که مطمئنن که عواقب این کار چیه به هویدا میگن که باید جلوی شاه رو گرفت، ولی هویدا هیچ وقت این کار رو نمیکنه. قبلش هم نکرده، اینجا هم نمیکنه. تا اون موقع 10 ساله که نخست وزیره، 2 تا برنامه موفق اقتصادی رو اجرا کرده، ولی همچنان در خودش نمیبینه که بره روی حرفی که دیگه همه کارشناسا دارن بهش میگن درسته، بره روی این وایس سفت و این رو به شاه بگه. نهایتش میگه اگه میتونید خودتون برین بگین. و این کاریه که قبلا دست شاه نبوده، جزء موضوعات امنیتی و سیاست خارجی و اینا نبوده که بگیم همیشه دست شاه بوده، سپرده بوده به هویدا. اینجا ولی تصمیم میگیره که خودش انجام بده
بدون کارشناس اون مأموریت رسوندن ایران به هزاره سوم رو بر عهده بگیره و خب نتیجهش رو میبینیم. How are you so sure? How can you be utterly sure that it is not still going on in other arms? The arms I choose, all the systems I choose. There is no need for middlemen. یکی دیگه از نمونه‌های اعتماد به نفس کاذب شاه دوباره تو حرفیه که پشت سر کارتر میزنه. علم میگه، اینم میگم به خاطر اینکه مال همین دور است، علم میگه که کارتر فشار می آورد که شاه وقتی که هویدا رو ورداشت به جاش یک شخصیت ملی بذاره، یا آدمی که بتونه خورده‌ای جمع بکنه، یک شخصیتی که نزدیک کننده باشه، و چون میدیدن که اوضاع خطرناکه و شاه مقایسه میکرد اینو با فشاری که کندی بهش آورده بود و اون موقع امینی رو برداشته بود، شاه نخست وزیر کرده بود. میگه من شاه 15 سال پیش نیستم. خودش رو خب خیلی قوی تر میدونه و واقعا هم قوی تر بوده حداقل تا 2 سال قبلش. بر همین وقتی هویدا رو برمیداره به جاش آموزگار رو میذاره که خب حالا هر قضاوتی داشته باشیم موفق نیست دیگه. به نظر خیلی‌ها اصلا انتخاب خیلی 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 نامناسبی هم بوده. تصمیمات اقتصادی دیگری هم داره شاه تو اون سالها، مخالف نظر کارشناسای تیم دولت و خب طبیعیه در هر سیستم سیاسی بین دو تا مقام ارشد سیاسی اختلاف نظر به وجود میاد، چیز کمیابی نیست. فارغ از این که اصلا حق با کیه، راه حل داره. وقتی که این اختلاف رو هیچ طوری نمیشه حلش کرد، خب مقام پایینتر استعفا میده دیگه، میره بیرون تا شرایط عوض بشه، یا اینکه اصلا میره بیرون دیگه، میره بیرون، اختلاف دیگه نباید اینطوری. ولی هویدا نمیتونه استعفا بده، استعفا نمیده. چرا؟ چون در اون نظام سیاسی کسی استعفا نباید بده، باید وایسه تا برکنارش کنن، تا وقتی که مقام بالاتر نخوادش. نخست وزیر که چی، وزیرم نمیتونه استعفا بده. وزیر استعفاش چرا انقدر باید چیز پیچیده باشه؟ ولی وزیر نمیتونه استعفا بده. عالی خانی که سالها تو کابینه هویدا وزیر اقتصاده، میگه از دوره امینی به بعد اصلا کسی از وزرای کابینه حق استعفا نداشت. یا باید وای میساد شاه عوضش میکرد، یا اگه میخواست بره باید یه طوری به شاه میگفت که اگر ممکنه یه پست دیگری به من بدین، یا مثلا اجازه بدین من برم بخش خصوصی و اینا. هرم قدرت یه طوریه که یه کار خیلی متعارفی مثل استعفا چنان معنی بزرگی پیدا میکنه که نمیشه انجامش داد. کسی که 13 سال در قدرته اگر به میل خودش استعفا بده یعنی چی؟ یعنی متوجه شده یه سری رویه ها در کشور غلطه یعنی چی؟ یعنی نفر اول داره اشتباه میکنه، استعفا میشه اعتراض به نفر اول، و خب اعتراض یک مقام بلندپایه به نفر اول معنیش در ادبیات پادشاهی ایران میشه سرکشی، و سرکشی هم تحمل پذیر نیست و میتونه تاوانش خیلی سنگین باشه. برای همینم هویدا استعفا نمیده، وای میسه انقدری که همه اون پیش بینی‌های کارشناسا اتفاق میفته. بعد بالاخره شاه باید کسی رو مسئول این وضعیت معرفی کنه دیگه، اون میشه هویدا. Too much progress, too much purchasing power, maybe not enough consumer goods, inflation, and also mistakes of the administration who were riding too high. They should have paid more attention to the people. A combination of things. بازم شخص اول که نمیتونه اشتباه کرده باشه. شخص اول همیشه حرف درسته رو گفته، اقتصاد باید درست بشه، اینا وابسته به این افزایش و کاهش درآمدهای نفتی نباشه. پایین دستیا بودن که مسئولیتشون بوده که گوش بدن و انجام بدن. اگر گوش کرده بودن اینطوری نمیشد، گوش نکردن اینطوری شد. حالا هویدا باید بره. چون به اراده مبارک ملوکانه مقرر است که در سمت دیگری افتخار انجام وظیفه داشته باشم، امروز جلسه هیئت وزیران رو تشکیل دادم و دولت استعفای خود را تقدیم کرد. هویدا میره بعد از 13 سال. حالا ما واقعا نمیدونیم شاه از اول میخواسته هویدا رو موقت نگه داره یا واقعا میخواسته طولانی نگه داره یا نه، ولی به هر حال تجربه هویدا به اون اندازه براش خوشایند بوده که 13 سال نگهش داره و بعد برش میداره و میذارتش وزیر دربار. اینا یه خورده حرفای حالا اقتصادی بود، یه خورده حرفای سیاسی هم بود. یه خودم خارج از داستان هویدا مجبور شدیم بگیم، به خاطر اینکه داستان هویدا رو نمیشه بدون واقعا اینها و جدا از داستان انقلاب گفت دیگه. وقتی هم که تحلیل میکنن تحلیلگرا انقلاب رو بهش نگاه میکنن، میگن که این توسعه‌ای که در دوران شاه به خصوص بعد از دهه 40 اتفاق افتاد
توسعه نامتوازنی بود. به چه معنی؟ به این معنی که کشور خیلی تغییر کرد، خیلی تغییر کرد، مخصوصا در عملکرد اقتصادی کاملا مشخصه، ولی شکل حکمرانی خیلی نسبت به زمان حتی مثلا ناصرالدین شاه عوض نشده بود از یه نظرهایی. What do you call authority? To enforce the law? To make such fantastic, drastic changes without bloodshed? If you call this authority, I don't think that my people mind that. They want it. ایران خیلی عوض شده بود تو این 70-80 سال، مخصوصا تو سال بعد از دهه 40. ولی در بالاترین سطح سیاسی در تصمیم گیری ها یه چیزایی عجیب مثل قبل مونده بود. But who says that my people are demanding the democracy that you have in Britain? Don't you think that history indicates that that does come with growing prosperity? Are there any developed, Not powerful necessarily. countries in this world with hereditary monarchies like your own? Well, yes, but not necessarily, because our tradition are just on the opposite way. The people and their king are so close that they feel as the member of the same family. They have, I think, the respect that at least families or children used to have for their father. باز دوباره تو همین مستند من و تو یک نشانه‌های واضحی برای این هست. یه جایی که خیلی واضح میشه دید، اون جایی که دوستای هویدا میگن که هویدا سالهای آخر با همه تصمیم‌های عجیب غریب شاه مشکل داشت، ولی مجری تصمیماتی بود که با خیلیاشون مشکل داشت. مجبور میشه که دبیر کل حزب رستاخیز بشه. تغییر خیلی بزرگی بود، ولی هویدا نه از این تغییر خبر داشت قبلش و نه اینکه بعدن که خبردار شد باهاش موافق بود. ولی شاه میگه نه، من فکر کردم تک حزبی بشیم بهتره، فکر کرده، شکلش هم در آورده، فرمتش رو هم حالا یا با کسی مشورت کرده یا نکرده، به هر حال هویدا در جریان نیست، به نظرم نمیرسه مشورتی کرده باشه، نه در محتواش نه در جهتگیری. اسمش رو هم حتی انتخاب کرده، بعد یه تعدادی از مدیران مطبوعات رو جمع کرده، اعلام عمومی میکنه که بله به این دلیل اون دلیل ما تصمیم گرفتیم این حزب رو تأسیس کنیم، اسمش رو هم بذاریم رستاخیز ملت ایران. هویدا هم میکنه رئیسش. ما امروز یک تشکیلات جدید سیاسی رو پایه‌گذاری بکنیم و اسمش هم بد نیست بگذاریم یا رستاخیز ایران یا رستاخیز ملی. کار عجیبیه. ما الان میفهمیم که این چقدر عجیبه. همون موقع هم از صحبت‌ها و خاطرات آدما معلومه که فهمیدن این کار عجیبیه، ولی مسیر سیاسی یه طوری پیش رفته که تصمیم اینطوری گرفته میشه و هویدا هم هیچ کاری نمیتونه، هیچ چیزی نمیگه، حتی مخالفتی نمیتونه بکنه. بگذریم از قدرت. خلاصه هویدا اینطوری میره کنار، از کار که بر کنار، از قدرت که میره کنار و دیگه یه جاهای مشخص میشه که به زودی ممکنه قربانی بشه. این فرصت رو بهش میدن که مثل خیلی دیگه از مقامات نظام سیاسی بره، از کشور خارج بشه. این ور اونور حتی روایتی که بعد از برکناری خود شاه بهش یه علامتایی میده که شما میتونی بری. منتها هویدا نمیکنه این کارو. حالا بیماری مادرش رو بهانه میکنه یا هرچی، نمیره و میمونه تا سرنوشتش اون سرنوشت تراژیک میشه. چند نفر میگن که مثلا فرار کردن رو دوست نداشت، نمیدونیم واقعا دلیلش چیه، ولی شاید یک جور پرنسیپی بر خودش داشته که اینطوری فرار کردن رو دون شأن خودش میدونسته. شاید فکر میکرده اتهامی نداره که نتونه ازش دفاع کنه. شاید به تشکیلات مملکتش اعتقاد داشت، شاید هم به اون چه که کرده بود اعتقاد داشت و من خیال میکنم که اعتقاد او به اون چه که کرده بود، به سالیان زحماتی که با یه گروهی متقبل شده بود، طوری بود که نمیتونست اونها رو دیناید کنه، نمیتونست در نظر نگیره. و یه روزی در یکی از این جلساتی که با او صحبتی کردم، به من این حرف دقیقا یادم میاد، گفت فوقش جوخه اعدامه. ولی من آدمی نیستم که در اگزیل زندگی بکنم و خودم رو مدیون خیریه صدقه این و اون بدونم. نمیدونیم چقدر احتمال سقوط نظام سیاسی رو پیش بینی میکرده که بیاد مثلا توی همچین دادگاهی محاکمه بشه، اونطوری بکشنش. اگر بنده ترسی داشتم در ایران نبودم امروز آقای رئیس. بنده امکان رفتن به خارج رو نداشتم، میتونستم همون روزی که از وزارت دربار استعفا میدادم فرداش میرفتم. بنده این شهامت رو داشتم
بمونم اینجا. تسلیم عدالت بودم، تسلیم بودم و الانم تسلیمم. آدم با مطالعه تاریخ انقلاب فرانسه رو قطعا خونده و میدونه. تو همون زندان هم که هست، کتابی که میخوام براش ببرن میگه کتاب تاریخ انقلاب فرانسه و چین و اینا رو میگه برام بیارین، چون معلومه میدونه چی رو باید مرور بکنه. فکر میکنه اونا بهش کمک میکنن که شرایط رو بفهمه، تصمیم بهتری بگیره. ولی خلاصه نه میره از ایران و نه کار دیگری میکنه و میمونه. حالا ما دیگه وارد اون قصه نمیشیم چون این ویدیو رو میخوایم با پایان نخست وزیریش تمام کنیم، سراغ بعد از اون نمیخوایم بریم. ولی سرنوشتش این میشه، سرنوشت کسی که برخلاف خیلی از آدمای دور و بر شاه شهرتی به زندگی پرتجمل و فساد اقتصادی و اینا نداره هیچ وقت. یک نان پنیر بسیار مختصری براتون منظور شده در هتل هیلتون. در اونایی که با هم بله نان پنیره، خیلی هم خوشمزه است. من نان پنیر خیلی دوست دارم. در هر صورت مشهور بود، با یه پیکان خودش داشت با همون رانندگی میکرد و بعدها هم اتهامش چه در دوره شاه چه در دادگاه انقلاب این بود که در دوره مسئولیتش فساد زیاد شده، بدون اینکه صدایی از هویدا در بیاد، که واقعا هم صدایی ازش در نیامده بود. نه که حالا صدایی در نیامده بود، ولی به شهادت دیگران ناظر فساد بود و علیه فساد خیلی کاری نکرده بود. درباره عملکردش هم واقعیتش اینه که قبول کرد مسئولیت داشته باشه بدون اینکه قدرتی رو که برای اون مسئولیت لازمه بگیره. قبول کرد مدیر اجرایی بشه و تا زمانی که قدرت سیاسی توی کارش دخالت نمی‌کرد فضای خوبی رو درست کرد برای کار کردن یک نسلی از تکنوکرات‌های درست شده در همین حکومت پهلوی اول و دوم، و موفق بود. تا یک زمانی خیلی موفق بود در کل اون منظومه‌ای که داشت موفق کار میکرد. هر کاری رو که انجام دادم با خلوص نیت. به من یاد داده بودن که در هر صورت هر کاری میکنی، هر کاری رو که انجام خواهی داد، هر شغلی که به دست خواهی آورد، یک کاری بکن که رو سفید پیش خودت باشی نه پیش مردم. سعیم میکنم اینطور باشه. امیدوارم موفق باشم. نمیدونم ولی سعی میکنم. و بعدم که قدرت سیاسی به این نتیجه رسید که حالا مملکت رو خودش بدون کارشناس میتونه اداره کنه، تا اینجا هم خودش بدون کارشناس رسونده، اون فضای کاری مستقل از بین رفت و هر چی رشته بود پنبه شد. نمیدونیم چقدر کجا با چه شیوهی مشکل داشت با شاه، با روشی که شاه داشت کشور رو اداره میکرد. درباره هیچ چیز دیگری هم که به نظرش غلط بود ندیدیم مخالفتی با شاه بکنه، ولی میدونیم که موافق بعضی از اینا نبود، ولی سکوت کرد و نه برای خودش تو اون دوره طلایی اقتصاد ایران اعتباری برداشت خیلی، نه به روز سختی هیچ اختلاف نظرش رو با شاه بروز داد، نه از مسئولیت‌های اضافه‌ای که مثل دبیرکلی حزب رستاخیز و اینا جز هزینه واقعا چیزی براش نداشت سرباز زد، و نه حتی حاضر شد خیلی ساده در زمان مناسب استعفا بده. موند و ایستاد و حتی قبول کرد که برای مصلحت شاه و نظام سیاسی قربانی هم بشه. با اینکه بالاخره قربانی شد و قربانی بیفایده‌ای هم شد. نه شاه باقی موند نه نظام سیاسی. هویدا رو شاه دستور دستگیریش رو داد. زمان شاه افتاد زندان. تو همون زندان بود که انقلاب شد. از دست زندانبانهای دوره شاه افتاد دست زندانبانهای دوره انقلاب و شد بالاترین مقام حکومت پهلوی که افتاده دست انقلابیون و اونا هم کشتنش. کارگزاران دیگه، چه اونایی که هویدا باهاشون خوب بود چه اونایی که خوب نبود، رفقا و رقبا و اینا، خیلی هاشون تونستن در برن و رفتن و هویدا آخرش هم قربانی اون حکومت شد هم قربانی این حکومت شد. قربانی انقلاب شد، اما درست که نگاه کنی قبلتر قربانی شده بود. در واقع قربانی انقلاب شد قبل از وقوع انقلاب. داستان امیرعباس و هویدا بود. در 2 ویدیو، یه بار گفتیم تا زمان نخست وزیری، یه بارم داستان نخست وزیریش. امیدوارم که یک تیکه دیگه‌ای باشه در پازل ما از تاریخ معاصر ایران و امیدوارم که شما پسندیده باشید. جناب آقای رئیس، بنده در مدت 13 سالی که نخست وزیر بودم از ساعت 5 صبح کار کردم تا دیر از نصف شب. نه بهره از مال بردم و اینجا این جمله رو میخوام بگم، دستم هم به خون آلوده نیست.